سلام بچه ها، به کانال World of Tanks خوش اومدید. من مهدی هستم، امروز برتیلس نوتایی از بازی های آماده کردم که داستان خودشون همون اول لو دادند. هرچی که میگذره بازی های ویدیویی بیشتر به اثر هنری نزدیک میشن و در نتیجه داستانشون پیچیده تر میشه. پس زیاد نباید تعجب کنید که بعضی وقتا بازی های یه سری اشارات ریز به داستان بکنن، اشاراتی که فقط چشمای ریزبین اونا رو تشخیص میدن. من امروز به 9 مورد اشاره میکنم. شماره 9، اسپلینتر سل کانوکشن. توی بازی اسپلینتر سل کانوکشن ما دوتا کمپین داریم، یکی کمپین اصلی و یکی دیگه یک کمپین کوآپ که خیلی کوتاه‌تره. توی اون کمپین کوآپ شما کنترل دوتا کاراکتر به اسم آرچر و کسرول رو به عهده میگیرید که در پایان اون یکی از این دوتا کاراکتر جون خودشون رو از دست میدن. خب وقتی که شما برید سراغ کمپین اصلی، توی همون مراحل اول شما میتونید یک جسد رو پیدا بکنید که در واقع جسد آرچره. این قضیه به ما نشون میده پایان اصلی توی کمپین کوآپ پایانیه که آرچر جون خودش رو از دست میده. اما خب خیلی ها بودن که اول گرفته بودن کمپین اصلی رو بازی کرده بودن و بعد رفته بودن سراغ کمپین کوآپ. کسایی که همچین کاری رو کرده باشن قطعا داستان اون کمپین برشون لو رفته، چرا که توی بازی تونستن جسد آرچر رو پیدا بکنند. شماره 8، بتمن آرکام سیتی. بدون هیچ تردیدی بهترین بازی توی فرانچایز آرکام مربوط به نسخه آرکام سیتی میشه، جایی که توی اون ما فکر میکنیم داریم با جوکر اصلی مبارزه میکنیم، اما در اصل اون کلی فیسه که خودش رو شبیه جوکر کرده. خب بازی بارها میاد به شما نشونه هایی رو میده که میتونید از روی اونا متوجه بشید این جوکر اصلی نیست. یکیشون خیلی معروفه و ما قبلا هم بهش اشاره کردیم. وقتی شما با دیتکتیو مود به این جوکر نگاه بکنید، ببینید که بدن اون اسکلت نداره. در واقع یک آدم معمولی مثل جوکر نیست. این یکی از بهترین نشونه هایی که شما میتونید بفهمید این جوکر اصلی نیست. اما همون اوایل توی مرحله استیل میل هم یک چیز دیگه وجود داره که میتونه به شما نشون بده یه جای کار میلنگه. وقتی که شما اون یارو چکش داره رو شکست دادید، میتونید صدای هارلی کوین رو بشنوید که داره با خوشحالی میگه او این یه معجزه است آقای جی، شما حالتون خوب شده. اوه یه لحظه وایسا، تو اون نیستی. خب وقتی شما برای بار اول این مکالمه رو میشنوید اصلا به ذهنتون خطور نمیکنه که خب به چه چیزی داره اشاره میکنه. اما بعد از اینکه یک بار بازی رو تموم کردید و متوجه اون پیچش انتهایی شدید، حالا میفهمید که منظور هارلی کوین دقیقاً چی بوده. جوری 7، متال گیر سولید 3. هیدو کوجیما دوست داره که بازی‌های خودش معمولاً یک سورپرایز فوق‌العاده قرار بده. خب یکی از بزرگترین سورپرایزها مربوط به بازی متال گیر سولید 3 میشه، جایی که ما اول فکر میکنیم استادمون باس به نیروهای شوروی پیوسته و به آمریکا خیانت کرده، اما در انتها وقتی که اونو شکست میدیم متوجه میشیم نه، این در اصل خیانت نبوده، اون وانمود کرده که به نیروهای والگام پیوسته تا اینطوری بتونه فلسفر لگاسی رو به دست بیاره. متاسفانه همه دنیا فکر میکنن باس یک تروریسته، فقط اسنیک و چند نفر دیگه متوجه هدف اصلی اون شده بودن. خب جالبه بدونید که این سورپرایز بزرگ همون مرحله اول در واقع لو رفته بود و شما میتونستید از روی دیالوگ هایی که برقرار میشه متوجهش بشید. بعد از اینکه شما با باس مبارزه میکنید و اون شکستتون میده، ازش میپرسید چرا به شوروی پیوستید و به آمریکا خیانت کردید، که اون جواب میده من این کارو نکردم، من تا انتها به هدفم وفادار هستم. شماره 6، رزیدنت اویل 7. داخل بازی رزیدنت اویل 7 شما با خانواده بیکر آشنا میشید که یکی از یکی دیگه دیوانه تر هستن. یکی از کاراکترهای این خانواده که اونقدر احتمالاً توجه شما رو نباید جلب بکنه، اون پیرزنه یا مادر بزرگه، کسی که در انتها شما باهاش مبارزه میکنید. در واقع متوجه میشید اویلین همون بایو وپنی که باعث به وجود اومدن همه این اتفاقات شده بوده، همون مادر بزرگه. خیلی فکر میکردن که خب در آخر بازی متوجه این قضیه شدن، اما نه، همون اوایل یک سری نشونه وجود داشت که میتونست به شما نشون بده این پیرزنه یه مرگیش میشه. همون اوایل که میا داره به شما کمک میکنه فرار بکنید، میتونید یک عکس پیدا بکنید، عکس همون مادر بزرگ که خب اگر پشت عکس رو ببینید نوشته E201. این کد هیچ معنی نداره، اما در ادامه بازی متوجه میشید که در واقع این اسم رمز اویلین بوده. شماره 5، پرسونای 5. خب انصافا این یه ذره زایه بود، چرا که قبل از اینکه اصلا بازی عرضه بشه خیلی تونسته بودن اون سورپرایز خفنی که داخلش وجود داره را حدس بزنن. داخل این بازی یه کاراکتر وجود داره به اسم گورو آکاچی، کسی که شما باش آشنا میشید. خب این کاراکتر در انتها مشخص میشه که همون قاتلیه که توی متاورس شروع کرده به ایجاد هرج و مرج و نابودی.
خب این موضوع که به نظر خیلی سورپرایز بزرگی میاد و همون اول شما میتونستید بفهمید، چرا که جایی وجود داره که اون به شما میگه کی داشت در مورد اون پنکیک خوشمزه صحبت میکرد؟ این جمله رو مورگانا گفته بود و فقط کسایی میتونن صدای مورگانا رو بشنون که توی متاورس بودن و اونجا شنیده باشن که مورگانا صحبت کرده باشه. وقتی گورو توی دنیای معمولی میتونه صدای مورگانا رو بشنوه، حتما یه ریگی به کفشش داره و در واقع همون اوایل بازی داستان یه جورایی لو میره. شماره 4، اسپک اپس دی لاین. بازی‌های شوتر زیادی در طول این سال‌ها عرضه شدن که همشون قصد داشتن زشتی‌های جنگو به ما نشون بدن، اما قطعاً هیچ کدومشون به اندازه اسپک اپس دی لاین موفق نبودن. شما توی اون کنترل کاراکتری به اسم واکر رو دارید که خب فکر می‌کنه داره با کسی به اسم جان کانراد مبارزه می‌کنه. اون در طول مبارزه خودش برای اینکه بالاخره بتونه به جان کانراد برسه دست به جنایات خیلی زیادی می‌زنه و در نتیجه افرادی که باهاش هستن هم کشته میشن تا اینکه بالاخره در پایان بازی به جان کانراد میرسه. اما متوجه میشه که جان کانراد مرده، در واقع اون دچار توهم و یا همون PTSD بوده. خب جالب بدونید که بازی دقیقا همون موقعی که شروع میشه به شما سر این قضیه هشدار داده بود. همین که شما میخواید وارد کویر بشید یک تابلو رو میبینید که روش نوشته استاپ یا بیستید. از اون گذشته وقتی هم که لودینگ اسکرین ها پخش میشه پیام های عجیبی اونجا نوشته شده، پیام هایی مثل این که داری چی کار میکنی؟ دست از این کار بردار، باید برگردی. در واقع بازی میخواست با همه این پیام‌ها به ما ثابت بکنه که واکر با دنبال کردن جان کانراد در واقع داره خودشو بدبخت میکنه. شماره 3، فاینال فانتزی 9. داخل بازی فاینال فانتزی 9 شما کنترل کاراکتر به اسم زدانو دارید که خب اون داره با فردی به اسم کجا مبارزه میکنه، کاراکتر منفی اصلی این بازی. در آخر مشخص میشه که این دو نفر برادر هستن و قرار بود یک سورپرایز بزرگ باشه، اما متاسفانه ترجمه انگلیسی بازی یک جورای گند زد به داستان. چرا که در اواسط بازی وقتی کجا زیدان در برابر همدیگه قرار میگیرن، کجا به زیدان میگه او برادر تو هنوز آماده نیستی. خب اینجا یه اشتباه خیلی بزرگ صورت گرفته، چرا که ترجمه زبان ژاپنی به انگلیسی یه جاهایی دچار مشکل میشه. منظور زبان ژاپنی این بوده که داداش مثلا بعدم میبینمت، اما چون همچین کانسپتی توی زبان انگلیسی وجود نداره اونا خیلی راحت گرفتن این قضیه رو به برادر ترجمه کردن و در واقع یه جورایی گند زدن به داستان بازی و از همون وسط لو دادن که این دو نفر با همدیگه در ارتباط هستند. شماره 2، بایوشاک اینفینیت. یکی از خفن‌ترین سورپرایزایی که داخل بازی‌های ویدیویی وجود داره مربوط به فرانچایز بایوشاک میشه و خب بایوشاک اینفینیت یکی از بهترین اونا رو داره. در آخر این بازی متوجه میشیم که بوکر دوید در واقع خودش همون کاراکتر منفی اصلی داخل بازیه که شما داشتید باهاش مبارزه میکردید. به همین دلیل الیزابت های زیادی از جهانهای موازی مختلف جمع میشن و برای اینکه از به وجود اومدن یک هامستاک دیگه جلوگیری بکنن تصمیم میگیرن شما را غرق بکنند. اما اگر دقت میکردید خود بوکر دوید همون اوایل بازی به سرنوشتش اشاره میکنه، اینکه قراره غرق بشه. وقتی که اون قراره به شهر کولومبیا وارد بشه اول میره سراغ یک پریست یا کشیش، اون میاد این بدبخت غسل میده، اما خب انقدر وحشتناک این کار انجام میده که اون داشت غرق میشد. وقتی که سرش از آب میاره بالا وارد کولومبیا میشه و اونجا به خودش میگه این راهب احمق فرق بین غسل دادن و غرق کردن و هنوز بلد نیست. شماره 1، استار وارز جدای فالن اوردر. بدون تردید یکی از بهترین بازی‌های جنگ ستارگانی که در این سال‌های اخیر عرضه شده. و خب می‌دونید چه چیزی بیشتر از همه باعث تعجبه؟ اینکه پابلشر این بازی EA بوده. وقایع این بازی بین اپیزود 3 و اپیزود 4 جنگ ستارگان رخ میده. یعنی جایی که پالپاتین دستور نابود کردن همه جدایی‌ها رو داده بود. ما خب می‌دونستیم که کل از عملیات اوردر 66 نجات پیدا کرده، اما چجوریشو مطمئن نبودیم. ولی خب بازی با همون منوش این قضیه رو به ما لو داده. شما میتونستید یک جنگنده رو ببینید که از توش یک سفینه نجات فرار کرده. وقتی که داخل بازی فلشبک های کلمو میبینیم مشخص میشه که استادش سعی کرده جلوی نیروهای استروم تروپر رو بگیره، اما طی این راه جون خودش رو از دست داده. کل موفق میشه سفینه رو منفجر کنه و بعد با اون سفینه نجات فرار بکنه. خب این صحنه دقیقاً روی منوی بازی به چشم میخوره. و خب خیلی جالبه که بازی سعی کرده این قضیه رو توی همون منوی خودش لو بده. خب بچه ها این هم از ویدیو امروز ما، امیدوارم که ازش لذت کافی رو برده باشید. شما نمونه مشابه میشناسید؟ اگره توی کامنت ها با هم به اشتراک بگذارید. در هر حال اگر با ویدیو حال کردید لایک و سابسکرایب فراموش نشه. آرزو میکنم روز خوبی داشته باشید و تا قسمت بعد خدا نگهدار.